تا حالا شده کسی با یک نگاه یا یک جمله تو رو از خودت ناامید کنه؟ هنوزم صداش به گوش میرسه، هیچ وقت موفق نمیشه. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. افسانه 400 ساله یهودی کلید درک یکی از مخربترین در این حال قدرتمندترین پدیده‌هایی است که روانشناسی مدرن با آن مواجه شده است. خاخام یهودا موجودی از گل رز ساخت. این موجود که گولم نام داشت قرار بود محافظ قوم یهود در برابر تهدیدهای بیرونی باشد، اما داستان خیلی زود شکل دیگری به خود گرفت. گولم در ابتدا خدمتگزاری مطیع و وفادار بود. وقتی با نگاهی کم ارزش به او نگریسته شد، مخرب کنترل ناپذیر گردید. آنچه در آغاز با نیت حفاظت خلق شده بود به تهدیدی واقعی برای سازندش و اطرافیان بدل شد. در نهایت خاخام ناچار شد تا مخلوقی که روزی امید بود را با دستان خود نابود کند. همانطور که گولم افسانه‌ای از کنترل خارج شد، انتظارات منفی ما از دیگران، بی‌ارزش دانستن اون میتونه تخریبگر و ویرانگر باشه و خارج از کنترل ما رفتاری رو انجام بده که نه تنها به خودش بلکه به دیگران نیز آسیب بزنه. سال 1982 نقطه عطفی در روانشناسی بود. 3 دانشمند برجسته، بابات، اینبار و روزنتال تصمیم گرفتن افسانه کهن گولم را از قلمروی اسطوره به آزمایشگاه علم بکشانند. آنچه کشف کردن بنیادهای درک ما را از قدرت کلمات و انتظارات را متزلزل کرد. فرمول ساده اما مهلک این پدیده که اثر گولم نامیده شد چنین است: انتظار شکست منجر به شکست واقعی می شود. زمانی که به فردی می گوییم تو هرگز موفق نمی شوی، اتفاق شگفت‌انگیزی رخ می دهد. مغز او این پیام مخرب را درونی می کند. اعتماد به نفسش فروپاشی می کند و تلاشش به تدریج کاهش می یابد. این پیشگویی خودکام بخش در همه عرصه‌های زندگی رخ می دهد: کلاس‌های درس، دفاتر کار و حتی سفره‌های خانوادگی. اثر گولم این آثار روانشناختی رو برای فرد به همراه داره: احساس دائمی کم آوردن، ترس از شکست پیش از شروع کار، خودگویی منفی مداوم و فرار از چالش‌های جدید. این پدیده در خانواده به صورت نامحسوسی نفوذ می‌کند. والدین با انتظارات پایین ناشی از تجربیات تلخ گذشته یا مقایسه‌های نادرست ناخواسته این باور رو به فرزندانشان منتقل می‌کنند. کودک این پیام‌های منفی را درونی سازی کرده، اعتماد به نفس و انگیزه خود را از دست می‌دهد. نتیجه کاهش تلاش و افت عمل کرده است که انتظارات اولیه والدین را تایید می‌کند و چرخه معیوب ادامه می‌یابد. در محیط آموزشی نیز این پدیده با قدرت تمام حضور دارد. هنگامی که معلمی با پیش داوری منفی انتظارات پایینی از دانش آموز داشته باشد، این موضوع به صورت ناخودآگاه بر عملکرد او تأثیر می‌گذارد. توهین، تحقیر، تمسخر یا نادیده گرفتن مشارکت دانش آموزان انگیزه و اعتماد به نفسش را تضعیف می‌کند. دانش آموز به مرور باور می‌کند که واقعاً توانایی پیشرفت را ندارد. دانش آموزانی که دارای ناتوانی‌های ویژه و یا ناتوانی‌های جسمانی هستند، از لحاظ اقتصادی متفاوتند، رنگ پوست، نژاد و یا غیره، ممکنه مورد این اثر در کلاس قرار گیرند. اما گاهی معجزه اتفاق می‌افتد. استیو هاروی، کمدین و مجری مشهور آمریکایی، نمونه زنده‌ای از وارونگی اثر گولم است. در کودکی لکنت زبان شدیدش او را از برقراری ارتباط باز می داشت و همکلاسی‌هایش او را مسخره می کردند. در کلاس 6 وقتی معلمش از او خواست رویاهایش را بنویسد، او گفت می خواهد مجری تلویزیون شود، اما معلمش او را به سخره گرفت و این آرزو را به سیاه‌پوست بودن، فقر و لکنت زبان نسبت داد و صرفاً خیال پردازی دانست. استیو هاروی تحقیر معلمش را به نیروی محرک تبدیل کرد. او پیشبینی منفی را نه تنها محدود کننده ندانست، بلکه مانند سوخت آن را موتور تلاش‌هایش قرار داد.
امروز او هر کریسمس برای معلم کلاس ششم خود یک تلویزیون هدیه میفرستد. داستان هاروی نماینگر دو مفهوم کلیدی است که می توانند زندگی ما را متحول کنند. اثر معکوس گلوم، وارونگی ساختن پیشبینی‌های منفی افراد و تبدیل آن به انرژی مثبت، سوختگیری معکوس، تشخیص تمسخر به عنوان سوخت بالقوه. این پدیده نشان می‌دهد که انسان قدرت شگفت انگیزی برای باز تفسیر تجربیات گذشته خود دارد. آنچه باعث می شود یک نفر را نابود کند می تواند دیگری را قدرت ببخشد. برای تبدیل این سم به پادزهر محققان مدل 3 مرحله رایز را ارائه دادند. 1. Recognition، تشخیص، آگاهی از تأثیر منفی گفتار دیگران بر روان و رفتار خود. این مرحله نیازمند خودآگاهی عمیق و توانایی تشخیص الگوهای تخریبی است. 2. Internalization، درونی‌سازی انتخابی، جذب انرژی منفی بدون پذیرش محتوا. در این مرحله فرد یاد می‌گیرد که نیروی عاطفی حاصل از تحقیر را بگیرد اما پیام منفی آن را رد کند. 3. Strategic Execution، اجرای استراتژیک، استفاده هدفمند از این انرژی برای اقدام همراه با برنامه‌ریزی گام به گام برای اثبات نادرست بودن پیش‌بینی. این روش اگرچه قدرتمند است اما دارای خطراتی نیز میباشد. معتاد اثبات کردن خود به دیگران نشویم. همچنین خشم مزمن میتواند سلامت روانی و جسمی را تهدید کند، لذا باید در برنامه‌ریزی‌های شخصی فضایی برای تخلیه سالم این احساسات را در نظر بگیرید. اثر گلم نشان دهنده این است که کلمات قدرت شگفت انگیزی دارند. هر فرد میتواند با قدرت یک کلمه ویران شود و یا آن را به عنوان سوخت استفاده کند و آینده‌ای متفاوت بسازد. چنین جمله‌ای از یکی از بزرگان نقل شده: با آجرهایی که به سمتت پرتاب می شود بنای محکم برای خودت بساز. حالا برایم بگو، آیا تا کنون این تجربه رو داشتی که گفتار و رفتار تحقیرآمیز و تمسخر آلود دیگران به جای شکست سکوی پرتابتان شده باشد؟ وقتی به شما گفته شد هرگز موفق نمیشی، چه کردی؟ در کامنت ها منتظر دریافت پیام های شما هستم. این ویدیو رو برای دوستانتان بفرستید تا آنها نیز با قدرت وارونگی اثر گالوم و مفهوم سوخت بالقوه آشنا شوند. تا درود دیگر، بدرود.